مردم عزیز تاجیکستان سلام. بنده علی امینی هستم، مجری برنامه روایت قیام. در دنیایی که جنگ روایت ها در جریان است، تصمیم داریم که حقیقت های گذشته و زمان خود را بر پایه معارف اهل بیت و اسلام ناب محمدی در چارچوبه عقلانیت، در راستای اهداف قرآنی و در جهت نیل به سوی خوبی ها و نیکی های ملی برای شما عزیزان روشنگری و روایتگری کنیم. امروز در برنامه بنده را همراهی می کند دانشجو و فعال رسانه‌ای جناب عماد. بفرمایید برادر عزیز خود را شناس کنید و یک سلام علیکی با شنوندگان داشته باشید تا برویم سراغ موضوع امروزه. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل ولیک الفرج. سلام و درود بر شما و عزیزان، برادر بزرگوار عزیزم جناب علی و شنوندگان و بینندگان عزیز و گرامی. اول میخوام اقدام پیش گرفته را بر شما برادر عزیزم و به شنوندگان تبریک بگویم. چطوری که قید کرده اید امروز در دنیا جنگ روایت ها در جریان است و فناوری های نوین در فضای اینترنتی این روند رو روز تا روز جدی‌تر و گسترده تر می‌گرداند. امیدوارم این اقدام یک اقدام هدایتگر برای شنوندگان باشد و با دریافت حقیقت و رویدادها و حوادث تاریخی گذشته و معاصر ملت عزیز زمان و منطقه و جهان راه درست تاریخی را برای خود کسب و انتخاب نمایند. چون روایت هایی که امروز در فضای جهان و منطقه علل خصوص در فضای رسانه‌ای تاجیکستان بیان می شود و علاسف روایت های خود بیان هستند، یعنی دولت ها، گروه ها و یا تشکیلات ها مبارزه می برند برای تأثیر رساندن به افکار مردم که در آن کوشش می کنند واقعه ها را به طرز خود شرح دهند که این خطر جدی بر افکار و اندیشه مردم عزیز ما دارد. بله برادر عزیز خیلی درست قید کردید و ما اولین برنامه را میخواهیم پیرامون یک شخصیتی آغاز کنیم که در 70 سال گذشته تاجیکستان یکی از اثرگذارترین شخصیت هاست و از همه مهمتر او از اولاد پیغمبر خداست. بله، این شخصیت کسی نیست جز شهید علامه سید قیام الدین غازی. علامه طول عمر مبارکشان در میدانهای گوناگون حضور داشتند، چه در ساخت نهضت به عنوان یک حرکت سیاسی اسلامی و ملی، چه در میدانهای آزادیخواهی و استقلالخواهی و چه به عنوان یک معلم بیدارگر 20 سال پیش از استقلال، یعنی سال 1971 در زمان شوروی، و چه در زمان هجرت و جهاد، چه در زمان صلح و پس از صلح. زندان هم برای این مصلح اجتماعی آخر کار نبود. از درون زندان هم برای اصلاح جامعه کار میکرد. بر اساس قرآن زندگی کرد، مبارزه بود و مثل جدشان امام حسین علیه السلام به شهادت رسید. شخصیت های ملی ما همانند شاعری برجسته مرحوم بازار صابر او را با عنوان سران تاجیک یاد میکردند و روزنامه‌نگار مطرح داداجان عطایالله نیز در مجله چراغ روز ایشان را با همین لقب معرفی میکرد. در بین مردم با لقب گنرال مردمی معروف بود. این آیت الله بزرگ هر جای دنیا بود با نامش مکتب و کوچه ها نامگذاری میشد، ولی متاسفانه شاید بعضی از شما عزیزان او را نشناسید و اگر هم بشناسید با غباری از دروغ و تهمت. ولی تصمیم داریم که این غبارها را کنار بزنیم و حقایق را برای شما عزیزان روایت کنیم. برادر عزیز بفرمایید اگر مقدمه داشته باشید بگویید تا برویم سراغ سوالها. بله برادر، پیش از شروع مقدمه من اول میخواستم که ما در راستای سالگرد شهادت
علامه بزرگوار شهید سید قیام الدین غازی قرار داریم که ایشان نیز 19 می سال 2019 به شهادت رسیدند در زندان وحدت و واقعا هم مثل شهدای کربلا شیوه شهادتشان مثال شهدای کربلا بود که با بله تشنه و با دل گرسنه با یک شکل خیلی مرموز و وخیم و شهادت رسانیده شدن در زندان وحدت. تسلیت عرض میکنم به مریدان و دوستداران و هواداران ایشان و شهادتشان رو نیز به یک نوع تبریک میگوییم، چون به قربان شهدای کربلا واقعا پیوستند. چون وقتی فعالیت های ایشان رو تحلیل و بررسی میکنیم، ایشان کربلایی اقدام کردن، همون گونه که 1400 سال پیش امام حسین در کربلا علیه حقوق زمان خود یزید ابن معاویه قیام کرده بود. ایشان نیز فعالیت هایش بود شکنانه بوده است. خب شخصیتی که امروز ما و شما میخواهیم درباره زندگیشون، فعالیت‌هایشون و سخنرانی و اندیشه و عقیده‌شون روایت و تحلیل و بررسی کنیم، شخصیتی هستند که در تاریخ تاجیکان، چه تاجیکان ورورود و چه تاجیکان جنوبی دریای آموکی، امروز ما بگیم یا تاجیکان افغانستان، و با غلیظه نمیشود بگویم برادر که نظیر ندارند. چرا؟ چون طول تاریخ ملت تاجیک شخصیت های دارای فعالیت های سیاسی، آزادی خواهی، بیدارگری ملی و غیره در همه دور زمان ملت تاجیک داشتند، ولی همه آنها هرچند میدان های مشترک با علامه عزیز داشتند، هیچ یکی به مثل شهید عزیز فراگیر همه بخش های فعالیت جامعه نبودند. مثلا بعضی چون پیشه روحانیت داشتند فقط با روحانیت مشغول بودند، دیگر شاعر و نویسنده تنها در این میدان فعالیت داشتند و یا مجاهدان نظامی تنها در میدان تخصصی خود فعالیت میکردند. سید ملت ما میشود ما یک اصطلاح زیبایی رو استفاده بریم، یک جمله زیبایی رو بگویم، تنها یک سپاه بودند. واقعا هم فعالیت ایشان رو وقتی که تحلیل بررسی خودشون با تنهایی یک امت بودن. بله دقیقا. خب مثلا در خردسالی، از دوران خردسالی تا شهادت در پی علم و تحصیل بودند ایشون. چون مثلا ما میبینیم وقتی که علم های مقدماتی رو نزد پدر بزرگ و پدرشون می آموزند و تحصیل میکنن، بعدا هم هجرت های علمی میکنن با اندیجان امروز ازبکستان و با اندیجان ازبکستان و با افغانستان، با کابل و با پاکستان و با ایران و خیلی سفرهای تحصیلاتی داشتند. در برابر همه این سفرها و هجرت های علمی و طالب علمی، در برابر اینها ایشان فعالیت های سیاسی، فرهنگی، تبلیغگری، تجارتی، تربیتگری و یا فعالیت های زندگی شخصی خود، یعنی همه اینا رو ایشان با یک نظم و با یک عزم و اراده مستحکم و قوی و با که سرچشمش ایمان است ایشان پیش می بردن و واقعا همین یک می توانیم بگوییم که صاحب اراده و اراده قوی فوق‌العاده بودند ایشان. و خب هر کسی که همچون یک شخصیت رو تحلیل و بررسی میکند، زندگی نامش و فعالیت هایش رو به واسطه از خودش سوال میکند که این شخص دارای همچون یک ویژگی و ملکه های عجیب و غریب و یک نابغه به مسلمانان در تاریخ ملتمون کمیاب، نادر،
чигуна кӣ тарбият кардааст, дар кадом мактабе ба воя расидааст, масалан дар кадом макотибҳо, дар кадом мадрасаҳо, устодонаш кӣ буданд. Яъне ҳар кас мепурсад, ҳар кас аз худаш суол мекунад ки یعنی سوال میکنه که این خستگی ناپذیری از کجا میاد، یعنی در هر جبهه هر جبهه که ما نگاه کنیم ایشان حضور دارن. بله بله برادر، بله. خب برای فهمیدن این ما باید خود ایشان علامه سید قیامالدین غازی یک جمله خیلی خوب دارند و جمله هم خیلی نادر است که ما از دهان هر نفر نمیشنویم، از زبان هر نفر نمیشنویم. من فرزند حسین هستم، من فرزند علی کرام الله وجهه هستم. یعنی با این کنجکاوی و سوال ما میتوانیم این رو همچون پاسخ استفاده بریم. چرا؟ چون ایشان از سادات و سیدها بودند، ایشان از سادات و سیدها بودند، از شجره پاک خاتم الانبیا محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم بودند. علامه شهید عزیز ما، شهید ملت ما، سید ملت ما. گذشتگانشون که با پیامبر اسلام میرسد، طبیعی است که در وقتی که گذشتگانشون شجرهشون از نسل پاک محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم میاد، طبیعی است که در مکتب اسلامی ناب محمدی تعلیم یافتند. و این ویژگی شهید عزیز رو از همه نابغگان تاریخ ملتمون فرق میکند، جدا میکند. و سبب اصلی درخشنده تر بودن این نور هدایت هم در همین است. خب مثلا ما فعالیت های ایشان را به یک شکل عمومی و مختصر نگاه بکنیم، ما میبینیم ایشان مثلا اگر با قسمت ها جدا کنیم ما میتوانیم به 8 قسمت اساسی جدا کنیم. دوره کودکی و تحصیل ابتدایی که ایشان سال 1952 21 مارس در دهه قلمتوهای ایسال به دنیا می آیند. بعدا هم تحصیلات ابتدایی را در زادگاه خود دوره که قید کردم در بالا نزد پدر بزرگشان و قبلگاه خود میگیرند و بعدا هم در بخش دوم، مثلا در قسمت دوم ما میتوانیم بگوییم که تحصیل و پرورش علمی که این سالها 1960 تا 1971 یعنی 11 سال حیات از علامه رو این بخش در بر میگیرد. مثلا ایشان سفرهای تحصیلی داشتند به پایتخت کشور در آن زمان در دوران شوروی به دوشنبه، مهاجرت‌های علمی به نمنگان داشتند و در بخش سوم ما میتوانیم تأسیس و سازماندهی حرکت اسلامی ایشان رو که بعد از تربیت و تعلیم و طلب علم ایشان آهسته آهسته مثلا وقتی که ایشان در مهاجرت علمی بودن در نمنگان خودشون روایت میکنن که در عین حال با اون طلاب استادانشون، با طالب علمان که در گرد و پیش استادانشون بودند، با اونها کم کم رو به سوی چی مینیان فعالیت های سیاسی در وقتی دانشجو بودنشون، حتی طالب علم بودنشون در نمنگانی از همون زمانهای شوروی شروع می شود. بله از همون زمانهای شوروی شروع می شود. مثلا ما خیلی می بینیم که ایشون در جمهوری ازبکستان شوروی، سابق شوروی، ایشون خیلی فعالیت های سیاسی داشته است با مردم مسلمان ازبکستان و بیدارگری در اونجا که مردم رو بیدار کنند تا با ارتش سرخ شوروی نپیوندند و آنها رو پیشگیری از
جنگیدن و مقابل مجاهدین در افغانستان میکردن. همچنین فعالیت های داشتن. خوب ایشون از سالهای 1972 تا سال 1980 متمرکز و تمرکزشان رو بالای تأسیس دادن، تأسیس و سازماندهی حرکت اسلامی در تاجیکستان شروع میکنند که امروز ما به اسم حزب نهضت اسلام میدونیم که این بنیانگذاری میکنند حزب را و بعدا هم با همراهی دیگران ولی ایشان ما توان گفت که اصلی ترین اون مغز تفکری حزب نهضت اسلام بودن، چطوری که خودشان و کسانی که دور برایشان بودن نقل میکنند نقشی اصلی ترین رو داشتن برای تأسیس و بنیانگذاری حزب نهضت اسلام. خب از سالهای 1981 تا سال 1992 هم که دیگر بعد از تأسیس و بنیانگذاری حزب نهضت اسلام دیگر فعالیت هایشان رو برای تشکیل نمودن تظاهرات های بزرگ علیه شوروی و مثلا در این هنگام ما میبینیم که در بسیاری از نقاط جمهوری تاجیکستان سرنگون سازی مجسمه های لنین، مارکسیست ها، اون بزرگان جریان کمونیستی رو مجسمه هایشان رو در اقصا نقاط کشورمان تاجیکستان شوروی سرنگون میکنند. در این حال کارهای تبلیغاتی و تدریس در مدرسه و امام جماعت و سرخطی بودن در ناحیه های گرد و اطراف حصار و در دوره پنجمی از حیاتشان هم که سالهای 1992 تا سال 1997 را در بر میگیرد. در این 5 سال ایشان مهاجرت های دوره دیگر مهاجرت سر می شود. ایشان که با حزب نهضت اسلام بودن و یکی از بنیانگذاری بودند برای حفظ و پاسداری این حزب ایشان دیگر که فشار از طرف مخالفان این حزب بر علیه ایشان و حزب نهضتی ها زیاد می شود فشار. خب طبیعی است که یک مهاجرت شکل می گیرد و این مهاجرت هم با افغانستان می شود و این سال در زندگی نامه ایشان از سال 1992 تا سال 1997 5 سال در بر میگیرد که ایشان اول به افغانستان و بعدا به ایران و دیگر فعالیت های که ما بعدا گام میزنیم در باره‌شون. خب در دوره ششم از سالهای 1997 تا 2004 ایشان دیگر تحصیل دکتری میکنند. بعدا هم که بعد از جنگ شهروندی تاجیکستان و هجرت به افغانستان و بعد که طرف های مخالفین و حزب نهضت به یک سازشنامه میرسند و امضای صلح میشود. دیگر ایشان باز با مهاجرین برمیگردند به کشور عزیزمان تاجیکستان و عضو کمیسی آشتی ملی میشوند و سفرهای صلحجویانه به اقصا نقاط جمهوری و ولایت سرخ و تمام اقصا نقاط جمهوری سفرهای صلحجویانه داشتند. یکی از میتوانیم بگوییم یکی از اثرگذارترین شخصیت ها در صلح بین تاجیکان است. بله اصلی ترین هم میتوان بگیم اصلی ترین هستند، چون ما ایشان خیلی در این باره مجاهدت ها و فعالیت های زیادی داشتند و کوشش و خرج دادند تا این صلح برقرار شود. خب دلیل این را ما از کجا میفهمیم؟ دلیل واضح و روشن است. ایشان همچون یک عضو کمیسی آشتی ملی بیشترین سفرهای صلحجویانه رو به اقصا نقاط عالم داشتن، به اقصا نقاط جمهوری داشتن. مثلا در اون وضعیت جنگی شهروندی که
تاجیکستان دیگر قطعه شدگی بود. یک قسمت دیگر میگفتن مثلا ما شمالی، ما غربی، ما شرقی، ما جنوبی. یعنی تاجیکستان به قسمت ها تقسیم شده بود. این رو همگان خوب میدونیم. یعنی در این وضع حالتی که خطر جانی هم بود. بله. بله 100% خطر جانی بود. یعنی مثلا یک شهرونده که مثلا در قسمت شمالی تاجیکستان زندگانی میکرد خوف داشت از سفر کردن به مرکز و یا به قسمت های جنوبی جمهوری، مثلا با کولابو، با غرمو و این طرف و از خوجند. ایشان در اون زمان با سفر همچون عضو کمیسیون اشتی ملی و ولایت سوغد سفر میکنند که ما این رو در چند دهات و شهرهای ولایت سوغد میبینیم. سخنرانی های ایشان خود گواهی این است. ولی بله با وجود این همه خطرها و بیم و ترس ها ایشان شجاعتمندانه و با عزم اراده این سفرها رو انجام میدادند. ولی عجیبش این است که ایشان رو مردمی که در اون منطقه ها زندگی میکنند با یک آغوش باز و با مهر و محبت پیشواز میگیرند و ما این رو در سخنرانی و اون نوارهایی که وجود دارد واضح و روشن میبینیم که برخورد مردم با ایشان همچون یک گویم با کینه و عداوت نیست، با یک مهر و محبت صمیمانه خاص است که این هم باعث تعجب است و نشان دهنده و دلایل از آن است که ایشان واقعا هم یک شخصیت یک نابغه تاثیرگذار بودند و یک ملکه های سخنوری و تحلیل و کردن ایشان این نشان دهنده آن است که می توانند مسائل را حل و فصل و مشکلات را به یک نقطه صلح‌جویانه برسانند، از خشونت و از کشمکش ها دوری گیرند. خب در دوره هفتم زندگی و فعالیت های ایشان که سالهای 2004 و 2015 رو در بر میگیرد، 9 سال، در این وقت ایشان علامه شهید سید فرامدین غازی از فعالیت های سیاسی خب قسما کناره میگیرند. خب با اونجا خیلی مسئله های است که ما بعدا در برنامه های دیگر، در قسمت های دیگر بالای اونو تمرکز میکنیم و تحلیل و بررسی و روایت میکنیم حقایق اون، حقیقت های اون مسئله ها رو که برای چی از سیاست کناره میگیرند، از حزبی که خودشون اساس و بنیانش رو گذاشتند و همچون یک نهال شنانیدن و پرورش کردن و این نهال هم که دیگر با بزرگتر شد. بله با اون بعضی مسئله هایی که در داخل حزب با وجود آمد و بعدا مداخله که از بیرون شد، داخل تاثیرهایی که از بیرون به نهضت رسید، ایشون از بعضی از سبب ها دوری جستند. خب در این دوره ایشون با فعالیت های بیشتر فرهنگی و تربیت شاگردان و بیشتر تمرکزشون بالای پیش بردن کارهای فرهنگی و تبلیغگری خود دیگر متمرکز شده بودند بالای مکتب ناب محمدی. دیگر سفرهای داشتند به جمهوری اسلامی ایران برای تقویت دانش خود. خب اینا همش نشان دهنده آن است که دیگر مستقیما ایشان بالای متمرکز بودن بالای فعالیت ها در یک بالای اندیشه های نو
دیگر این مسئله ها رو هم بعداً برویش تمرکز میکنیم و توجه میکنیم. خب آخران دوره حیات ایشان، زندگی نامه ایشان که سالهای 2015 تا 2019 رو در بر میگیرد. اینها هم دیگر مهاجرت اجباری به روسیه بعد از آنی که سال 2015 دیگر حزب نهضت رو در تاجیکستان رسما از جانب حکومت ممنوع اعلام کردند و دیگر ایشان مجبور بشود که با یک مهاجرت اجباری به روسیه از خارج از وطن بشوند و بعدا هم بازداشت میشوند سال 2017 و به زندان و بعدا هم سال 2018 به مدت 25 سال با یک دلایل به اساس محکوم میشوند و به مدت 25 سال زندانی میشوند. 2019 هم که چه دوره که قید کردیم 19 می سال 2019 به شهادت میرسند. این بود یک این بود یک مقدمه مختصر و عمومی درباره حیات و فعالیت سید شهید ملت ما. بله، خیلی ممنون برادر عزیز. خیلی یک تحلیل و بررسی کوتاه اما پر از سخنهای مفید. اینجا یک نکته رو عرض کنم. وقتی که ما بینندگان عزیز وقتی که ما میگوییم همونند جدشان امام حسین شهید شدن، یعنی ما از روی هیجان حرف نمیزنیم. شهید به طرز این که سرش رو از بدنش جدا کردن به شهادت رسید. بله برادر عزیز، خیلی ممنون. اینجا سوال اولی ما این است که خیلی که ما گفتیم سید بزرگوار از اولاد پیغمبر است، یعنی سید است. برادر عزیز بفرمایید برای ما و بینندگان شرح بدید که اصلا معنای کلمه سید چیست؟ یعنی که شهید بزرگوار از کدام شاخه یعنی نوادگان پیغمبر هستند؟ پیغمبر خدا. تشکر برادر عزیز. خب شما ببینید برادر، سید خودش یک واژه عربی است و عرب ها در لغتنامه و ادبیات عرب معنایش سرور، آقا، رهبر می باشد معنای کلمه سید. ولی در اصطلاح مذهبی سید به کسانی میگویند که توسط پیوند امیرالمؤمنین امام علی علیه السلام و سیده زنان عالم بیبی فاطمه زهرا سلام الله علیها، کسانی را میگویند که توسط پیوند این دو شخصیت مبارک نسلشان میرسد به رسول الله صلی الله علیه و سلم. با اینها میگویند در اصطلاح مذهبی با اینها سید میگویند و بعضا هم ما در جای روبرو میشیم با واژه سادات که اینم سادات یعنی سیدها جمعی از سیدان است. و بعدتر ما میبینیم که مثلا اگر ما امروز گوییم کلمه سید را در اصطلاح مذهبی عمیق و دقیق با چی مضمون با چی معنای استفاده میبرند، امروز سید به کسانی گفته میشود که نسبشون و نسلشون و گذشتهشون و جدشون و شجرهشون توسط امام حسین و پیامبر صلی الله علیه و سلم میرسد. و اینجا من میخوام یک چیزی رو قید کنم که نسل پاک و مبارکی و الهی رسول الله صلی الله علیه و سلم فقط از دخترشون مادرم فاطمه زهرا سلام الله علیها دوام کرده است. از پیوند امام علی و فاطمه زهرا نسل ایشان دوام کرده است که بعدا هم ما داریم امام حسن علیه السلام، امام حسین علیه السلام و چطوری که گفتم امروز اصطلاح سید با کسانی گفته می شود که در از جهت مذهبی با کسانی گفته می شود که گذشتهشون و جدشون و
نسبشون از طریق امام حسین به رسول الله صلی الله علیه و سلم میرسد. بله. بسیار عالی، دست شما درد نکند برادر عزیز، خیلی مفید بود. و فکرم اینجا عزیزان متوجه شدند که شهید بزرگوار چگونه شخصیتی داشت و از کدام خاندان است. از شما عزیزان فقط یک خواهش داریم: بر مبنای حق قضاوت کنید، فکر کنید، تحقیق کنید تا روایت حق را پیدا کنید. خیلی که میگویند جوینده یا بنده کنم. برادر عزیز، خیلی که شما گفتید سعید بزرگوار از اولاد پیغمبر است، یعنی که این سادات و جغرافیای ما، یعنی به آسیای میانه چگونه آمدند، یعنی که از کدام تباری همان جدی پیغمبر تا اینجا آمده رسیدند. خب خیلی سوالتون سوال به مورد است برادر. خب شما ببینید برادر عزیز، جدی سید شهید بزرگوار ما علامه شهید سید خیامالدین غازی با امام نهم امام شیعیان جعفری میرسد. خب امام نهم امام جواد علیه السلام میرسد و شما امروز ببینید امام نهم فرزند امام نهم موسی مبارکه بودند، سید موسی مبارکه میگفتند. سید موسی مبارکه، امام جواد هم که دیگر اولها در مدینه میزیستند، در مدینه که زندگی میکردند و امام موسی مبارکه برادر خورده امام هادی امام دهم میباشد. امام موسی مبارکه در مدینه میزیستند و فعالیتشون اساساً بیشتر مشغول بودند به نگاهبینی فرزندان و مال و اموال پدر، به اینها نگاهبین میکردند. بعدا هم خلیفه عباسی از این ناراحت میشوند و میبینند که روز از روز شهرت و شهامت موسی مبارکه فرزند امام جواد میان مردم مدینه زیاد می شود. مجبوران ایشان را از مدینه به سامرا اول دعوت میکنند و بعدا هم به یک شکل ظاهری تا به یک مدت در کوفه باقی میمانند، در کوفه مسکون میشوند و در کوفه زندگی میکنند، فعالیت‌هایشان اینجا به شکل ظاهری دوام میدهند و بعدا هم از کوفه هجرت میکنند به سوی قم شریف. سید موسی مبارکه، در اینجا من میخوام قید کنم که برای چی مبارکه میگویند؟ مبارکه به کسی میگویند که چهره پوش، یعنی چهرهشون رو با چیزی میپوشند. سید موسی مبارکه بزرگوار، بعضی روایت ها هست که از صاحب اونه که خیلی یک چهره زیبایی داشتن برای اینکه دقت مردم رو در کوچه و خیابان ها به خود جلب نکنند، رویشون رو چهرهشون رو میپوشوندند. خب این بزرگوار از کوفه عراق به قم هجرت میکنند و ایشون از اولین سادات، از اولین سیدزاده ها بودند که به قم، به ایران زمین هجرت کردند و سبب هجرتشان هم به قم این بود است که دیگر در کوفه و سامرا، جاها که به مرکزی خلافت نزدیک بودند، به بغداد نزدیک تر بودند، برای دوستداران اهل بیت، برای ائمه علیهم السلام خیلی امن نبوده و خلفای عباسی که خیلی یک دشمنی ناجوانمردانه داشتن، همه ائمه هم رو، اکثریت ائمه از دست این شجره خبیثه و شهادت رسیدند. خب محیط رو برای دوستداران و پیروان و ائمه علیهم السلام و فرزندان آنها تنگ میکردن. همین سبب شده است که ایشان از کوفه به سوی ایران زمین به قم هجرت میکنند و سببی به قم هجرت کردنشون هم در این است که از همون دوره
از همون اول بگوییم خطا نمیکنیم، قم شهر مبارک، قم شریف آغوش خودش رو برای محبان و برای فرزندان ائمه علیهم السلام باز کرده است. و سید موسی مبرقه، برای چی ما تمرکز میکنیم بالای موضوع سید موسی مبرقه؟ برای آنکه اکثریت امروزه ما شما ببینید سادات رضوی، سادات جوادی، سادات، این سیدی ها شجرهشون و نسبشون به سید موسی مبرقه میرسد و این سادات امروز در ماوراءالنهر، در ورورود، در خراسان زمین زندگی میکنند، حتی در هندوستان و پاکستان هم زندگی میکنند. و بعدا هم نسل شهید عزیز ما، گذشتگانشون، اجدادشون بعد از موسی مبرقه با از قم به سوی مشهد هجرت میکنند، با خراسان زمین آهسته آهسته، از مشهد با خوارزم، از خوارزم به بخارا و از بخارا هم به سمرقند، از سمرقند با کولاب و بلجوان و کنگورد، بعد از آنجا هم به حصار که سید بزرگوار ما ایشان سید قیام الدین غازی خودشان هم نیز ایشان خودشان در حصار به دنیا آمدن، در دهه قلمتوهای حصار به دنیا آمدن 21 مارت سال 1952. خب یک چیز دیگر رو من میگویم، یک موضوع دیگر رو میخوام اینجا قید کنم که برادر شما ببینید. خب اون ویژگی های شهید بزرگوار رو که ما نسبت دادیم و سیدی بودن ایشان، و این فقط کافی نیست، یعنی اصل و نسب ایشان به رسول الله و به ائمه اطهار علیهم السلام رسیدنش، این دلیل، فقط تنها این دلیل اون نمی شود که این شخصیت یک شخصیتی بزرگ به پای رسیده است. و اصلی ترین دلایلی که من امروز میخوام به شما بگویم و شباهت هایشان و دلیل محکم سیدی بودن ایشان هم در این است که شیوه فعالیت هایشان. مثلا شما ببینید بابا بزرگ شهید عزیز، سید عزیز ما، سید شاکرد علی، در اون قیام واسع از رهبران معنوی این حرکت بوده که این حرکت، بله این حرکت و این قیام بر مقابل امیران منقطی، بخارانشین و سمرقندنشین طرح ریزی و برنامه ریزی و بنیانگذاری شده بود که رهبریتش رو بر عهده داشتن بابا بزرگ علامه شهید سید قیام الدین غازی. و برای این فعالیت های سیاسی و مبارزاتیشون هجرت های زیادی خودشون هم کردن بابا بزرگشون و ده و اقصا و نقاط گوناگون اون دوران. بعدا هم پدر خودشون، قبلگاه خود شهید عزیز نیست، بر مقابل حکومت ظالم و غاصب و خبیث شوروی مبارزه های داشتن و این رو ما در زندگی نامهشون، در فعالیت هایشون میبینیم. و خودی سید ایشون علامه سید قیام الدین غازی نیست، مبارزه هایشون رو ما حتی بر علیه شوروی میبینیم و بعدا هم بر طاغوت ها و پیران های زمان. خب همه اینها نشانه و شهادت از آن میدهد که این شجره بزرگوار و مثل جدشون امام حسین
نه تنها امام حسین، شما ببینید امام حسین علیه السلام از نسل امام علی و حضرت زهرا سلام الله علیها و بعدا هم حضرت رسول الله و نسل اینها میرسد به ابراهیم بودشکن، پیغمبر ابراهیم. یعنی این شجره از اونجا سرچشمه میگیرد، از ابراهیم علیه السلام. بعدا هم فرزندشون اسماعیل که دیگر پیغمبر ما رسول الله صلی الله علیه وسلم از فرزندان اسماعیل هستند، اسماعیل علیه السلام هستند. یعنی این بر مقابل هر ابراهیم یک نمروده هست. این در تمام این رو حتی در سخنرانی های شهید بزرگوار میبینیم که خودشون میگن بر مقابل هر خمینی یک آمریکایی هست و طول تاریخ این گونه بوده است و مبارزات مبارزات پدران با بزرگان و جد علامه شهید سید خیام‌الدین غازی و خود ایشان نشان میدهد که حقیقت هم ایشان از این شجره پاک به معنای واقعی کلمه زمانه شناس بودن. یعنی زمانه رو میشناختن، چیکار کردن در زمانه خود رو میشناختن و فعالیت هاشون رو ادامه دادن. درست است؟ بله برادر، زمانه شناس، دشمن شناس و مبارزه بر علیه دشمنان. و حتی من از اینجا میخوام یک که ما حدوداً 50 روز و یا زیادتر از شهادت رهبر بزرگ انقلاب اسلامی میگذرد، آیت الله سید حسین خامنه‌ای، و ایشان در یک سخنرانیشون میگویند که اینم در یک محفل عاشورایی بود. ایشان اونجا قید میکنند که هدف زندگی پول و مقام و دیگر این چیزهای دنیایی نیست. هدف زندگی بندگی است، رسیدن به خداست. و اگر مقاومت کند هر کسی به اون قله تکامل بشری میرسد و اون کس اونجا صریحا بیان میکنند که یگانه راه رسیدن به اون قله، رسیدن به خداوند. این و یک جمله از زیارت عاشورای حسینی میبرند که سلم لمن طالبکم و حرب لمن حاربکم. یعنی هر کسی با امام حسین صلح کرد، با او صلح میکنم، با او آشتی میکنم، و هر کسی که بر مقابل امام حسین جنگ کرد با او جنگ میکنم الی یوم القیامه. یعنی تا به آخر که این دو جبهه یزیدی و جبهه حسینی هست. این یک راهی است که تا آخر قیامت هدفش معلوم است. یعنی زمانه، هر زمانی که باشد، چه زمانی امام حسین باشد چه زمانی ما باشد، فرعون ها و یزید ها وجود دارند. مبارزه و یعنی که ایستادگری در مقابل ظلم رو به ما میراث گذاشتند. بله، خیلی ممنون برادر عزیز، خیلی بسیار سلامت باشید برادر. خب این همه این یعنی عجیبی اینها در این است که مثلا شما اون 1400 سال پیش حسین دارید و بعدا هم شما امروز شما زمان خودتون رو نگاه بکنید و از خودتون سوال کنید که کی است فرزند حسین، فرزند حقیقی حسین. شما باید به فعالیت های رفتاری او در زمان ما نگاه کنید که بر مقابل کی می جنگند. مثلا شما ببینید سید حسن نصرالله از سادات است، امام خمینی رحمت الله علیه از سادات بودن، و مقابل شاه جنگیدند و انقلاب اسلامی شد و با مقابل امریکا و هم امریکا هم غرب و هم شرق هم شوروی و هم امریکا جنگیدند. 8 سال جنگ عراق واقعا هم یک جنگی و مقابل تمام دنیای کفر بود. شما امروز میبینید شهید سید حسن نصرالله بر مقابل اسرائیل استفاده کرد، جنگ کرد، سیدی بود. امروز شما در یمن دارید سید عبدالملک الحوثی از فرزندان امام حسین، از فرزندان زید بن علی. یعنی سادات هر کجایی که امروز هستند، شما اگر بخواهید که
مطمئن شوید به سعیدی و سعادت بودن اونها. با فعالیت هایشون نگاه کنید و که اونا زمان شناس هستن و دشمن شناس هستن و مبارزه کردن در مقابل یزید زمان خود، حتما دقیقا سعادت هستن، یعنی از سعیدی ها هستن. بله برادر عزیز، خیلی من میخوام اینجا یک نکته رو عرض کنم خدمت بینندگان و شنوندگان ما. در یک جا دیدم که یک گروه نویساندن که سعید قیام‌الدین غازی شهید میخواستند در تاجیکستان حزب الله را تشکیل دهند و غیره و غیره و غیره. میخواهم بگویم مردم عزیز تاجیکستان، حزب الله هر جای باشد برای ملت خود میجنگد، یعنی نمیگذارد که هیچ ظالمی بر سر ملت او حکمران شود. اگر حزب الله نباشد می آیند رئیس جمهورتون رو می دزدند و کاری نتوانید خواهید کرد. حزب الله هر جایی باشد ملت زیر بار ظلم نخواهد رفت. یعنی هدف شهید بزرگوار ما هم همین بود ولا غیر. یعنی شما ببینید که هر جا مقاومت شروع شده است، از آنجای شروع شده است که بیگانه وارد خاکشان شدند. یعنی این دروغگوها بدانند که مردم تاجیک ما دیگر فند شما بیشرفان رو نخواهند خورد. یعنی این تفریقه که شما بین شیعه و سنی می اندازید فریب شما رو نخواهند خورد. ای ابلهان، شما سوریه رو به خاک و خون کشیدید و امروز در دستتان است. چیکار کردید؟ امروز سوریه رو دو دسته تقدیم صهیونیست ها کرده اید. ایها الخبیثین، شما ما رو طعنه میزنید که شما هر جایی باشید خرابی میارید، اما خرابی ها فقط از اربابان شماست. هر کجایی که اربابان شما رژیم صهیونیستی و امریکای خبیث وارد شد آنجا خرابی است. ببخشید برادر عزیز کمی احساساتی شدم چون که این خیلی اصلا شما خیلی خوب گفتید برادر. شما اینجا مسئله سوریه رو قید کردید برادر. سوریه جولانگاه خبیثان یزیدان زمان شد. خودشان بر علیه حکومت مردمی این کشور یا از اول یک تبادلات خود ساخته بود که واقعا هم کشورهای اون جریان هایی که ما میدانیم همسایه های سوریه و اون امریکا و اسرائیل و اون شبکه های استخباراتی موساد و CIA و بعد هم یک چند کشورهای عربی خلیج و همسایه خودی سوریه این رو تشکیل کردن برای قطع کردن سوریه و بعدا هم خودشون از این تظاهرگران رو کشتن و سوریه رو به فتنه و به جنگ شهروندی کشیدن و خودشون اون بمب های شیمیایی رو سر اینا خودشون خالی کردن که همه این رو خوب میدونن که با اون هواپیماها از کجا میخواست، از کجا می اومد و این مهمات از کجا می اومد و سر مردم سوریه از کجا فرود می اومد. این فتنه عظیم رو خودشون ساختن، ولی امروز به سر اون کسانی بار میکنند که بر مقابل این حیوان صفت ها جنگیدن. واقعا هم حیوان صفت هستند دیگر. ما اون نوارها و اون چیزها رو داریم، اون جنایت هایی که این رو امروز کردن، ولی حتی بعد از اون انقلابی موسادی که این رو در سوریه ساختن سالی گذشته که واقعا هم بعد از اون هم ما شاهدی اون شدیم که قتل عام مردم اقلیت علوی در قسمت های ساحل دریای مدیترانه چگونه بود و همه شاهدی گشتن که چگونه قتل عام کردن. خیلی ممنون برادر عزیز، بسیار عالی، دستی شما درد نکند، خیلی هم مفید بود. و فکرم تا اینجا عزیزان متوجه شدن که این شهید بزرگوار چگونه شخصیت بود. از شما عزیزان فقط یک خواهش داریم، فقط یک خواهش. لطفاً تأمل کنید، تعقل کنید، تحقیق کنید و بر اساس حق
خودتان قضاوت کنید. برادر عزیز، وقتی ما با پایان رسیده شده است، اگر نکته پایانی باشد بفرمایید تا با بینندگان خداحافظی کنیم. نقطه پایانی برادر، یگانه چیزی که من میخواهم تنصیحاتی و خانوادگی و شنوندگان میخواهم و انشاءالله شامل رحمتی و مغفرت پروردگار باشند و در پناه خدا. بسیار عالی برادر. در اینجا موضوع امروزه ما، یعنی برنامه امروزه ما به اتمام میرسد. بینندگان عزیز، تا برنامه دیگر خدایار و نگهدارتان در پناه حق باشید.